به نام یاد خداوند بخشاینده مهربان. امیدوار هستم که جور و صحت سلامت باشید و غمها را به پشت سر گذاشتند و زندگی را به خوبی و خوشی به پیش رو به پیش ببرید. خب به هر صورت به درس جدیدی از کتاب استارتر امریکن انگلیش فایل خوش آمدین. درس 9 PS و عنوان درس هم است Before they were stars، یعنی before قبل یا پیش است. before پیش است. they آنها were بودن stars ستاره ها، یعنی پیش از اینکه آنها ستاره ها بودن. جمله تکمیل نشده که چی بودن چی نبودن. اینجا بعضی از تصاویرهای اشخاص معروف و مشهور بازیکنهای فیلم هاست، ستاره های فیلم است، آوازخوان است که اینجا برای ما گذاشته و گفتن که قبلا اینا چه کاره بودن. به طور مثال سایمون کاول قبلا چه کاره بود، کینی وست قبلا چه کاره بود، میگن فاکس قبلا چه کاره بود. در این مورد که درسمون چون شکل گذشته تو بی است و همچنان بودن و موجودیت و حالت نشان میداد، امروز در مورد گذشته از یا صحبت میکنیم. خب گفته where were you، کجا بودی. where were you، کجا بودی یا شما کجا بودی. گفته I was at home، در خانه بودم. در بخش گرامر از simple past بی را میخوانیم. گذشته past امو فعلای to be verb است. این بخش وکابلری این at on places است و مکانهای حرف اضافه این و at on در مکانها میخوانیم. و وقتی بخش پرونانسیشن اون صدایی که AR است و باس و ورد، دو صدایی که اینجا داره. خب بیاییم این آوازخوانه رو یک بار ببینیم که یعنی ویست است. آوازخوان است. سایمون کاول داور است که اون روز درسش خواندیم. میگن فاکس است آوازخوان است. جنیفر لوپز هم آوازخوان است و هم مووی استار است، ستاره فیلم است، ستاره سینما است. هیو جکمن است، این همچنان ستاره سینما است. راسل کرو هم دایرکتر و همچنان بازیکن سینما است. لیدی گاگا آوازخوان است. پیتر جکسون دایرکتور است. هاله بری هم ستاره سینما است و همچنان آوازخوان است. جکی چن این هم که شما همگیتون میشناسیدش. خب بخش اول گرامر است. simple past be، گذشته بی است. پیش از اینکه شروع بکنیم به ادامه درس یک بار ببینیم که گرامر پست بی چی است. خب ببینین اگر یادتان باشه ما تو بی ورب خواندیم. اینجا ما تعدادش هم نوشته بکنم. چرا خواندیم؟ تو بی ورب یعنی چی؟ افعال بودن. اما افعال بودن به چند دسته تقسیم میشد؟ گفتیم برای 5 دسته تقسیم میشد. کدام ها بودن؟ یکی aim بود، are، is، was، were. aim و are و is اینا را ما در زمان حال میتونیم استفاده بکنیم که در زمان حال استفاده میشه. یعنی چی؟ present، در زمان حال استفاده میشه. اما واسور ازی در زمان گذشته استفاده میشه. past در زمان چی استفاده میشه؟ در زمان گذشته استفاده میشه. اگر یادتان باشه ما ایم گفتیم با چی استفاده میشه؟ ایم با آی استفاده میشد. یعنی I am یعنی چی میشد؟ I am من هستم. آر برای چی استفاده میشد؟ برای you، we، they. یعنی چی؟ you are شما هستن، we are ما هستن، they are آنها هستن. اما is برای چی استفاده میشد؟ میگفتیم به he، she با چی استفاده میشه؟ it استفاده میشه. یعنی he is، she is، it is او است، او خانم است و او بیجان است. اما واسوار چگونه ما استفاده میتونیم انجام بدیم، استفاده بکنیم در جملات ما؟
خب زمایر را ما یک بار استفاده ناشته میکنیم. I خب بعد از این خب بهتر بیاید که مشخص بکنم با کدام چی باید بیاید. he she ate you they we. با I he she ate استفاده میکنیم was. چی استفاده میکنیم؟ was استفاده میکنیم. میگیم I was من بودم. he was او بود. she was او خانم بود. it was او بیجان بود. you they we چی استفاده میشه؟ were. اینجی we were you were شما بودین. they were آنها بودن. we were ما بودیم. خب بیایم یک چند مثال کار بکنیم تا بهتر متوجه شویم. تعریف شم که کدام مشکل نداره، فقط همین تعریفایی که در زمان تو بیبر ما خواندیم. گفتیم موجودات حالت بودن نشان میداد. existing being state in the sentences it shows all of them. تمامی از یار نشان میده. همین را میتونیم در گذشته هم چنان استفاده بکنیم. در زمان حال ما گفتیم you are in my class. شما در صنف من هستید. شما در صنف من هستید. جمله ما چی است؟ مثبت است. اگر من را میخواستم منفی بکنم you are یک نات اینجا اضافه میکردم. اگر میخواستم سوالیه بکنم آ را میآوردم در اول، باز میشد are you in my class. جمله مثبت است. جمله چی است؟ مثبت است. اگر ما جمله را منفی بکنم که ساده است. خب یک جمله دیگر هم با he استفاده بکنم، پس میگیم he is in my class. او مرد در صنف من. جمله مثبت است. اگر منفیش بکنم he is not، اگر سوالیش بکنم is he میاد در اول. اما با he she ate اگر من ای را با گذشته استفاده بکنم، ببینید جمله مثبت چی استفاده شده؟ گذشته. you. اگر بگویم که شما در صنف من بودید، چی؟ بودید. شما در صنف من بودید، نمیگم هستید. پس میگم you were in my class. شما در صنف من بودید. و he استفاده بکنم، میتونم بگم که he با he چی می آمد؟ was. he was in my class. ساختار جملاتش هم که مشکل نداره. شما همینطور بیفور با که مثبت چه فهمیدین، منفیش فهمیدین، سوالش فهمیدین، این هم تعلق میگیره برای ما was و were. بریم به ادامه درس ما اونجا بهتر متوجه میشین. در قسمت از گفته look at the photos of some famous people. با تصاویر بعضی از اشخاص مشهور نگاه بکنیم. گفته who is a singer. آوازخوان کیست؟ who is an actor. اکتور یا هنرپیشه کی است؟ who makes movies. کی فیلم میسازه؟ who has a TV show. کی برنامه تلویزیونی داره. خب یک مثال بتیم. میگم جکی چان is an actor. جکی چان یک هنرپیشه است. پیتر جکسون is a movie director. he makes movie. یک دایرکتر فیلم است. چی درست میکنه؟ فیلم درست میکنه. لیدی گاگا is a singer. لیدی گاگا چی است؟ آوازخوان است. سایمون کاول has a TV show. سایمون کاول هم که یک برنامه تلویزیونی داره. and he is a judge there. اونجا چی است؟ داور است. یعنی در بخش B از ای گفته can you guess their old jobs. آیا وظایف قدیمیشان حد زده میتونین؟ write the names. بنویسین نامهایشان. گفته was an office worker. کارگر دفتر بود. به نظر شما کی کارگر دفتر بود؟ میگیم سایمون کاول. سایمون کاول مخففه هایش ناشته بکنیم. خب سایمون کاول. who was a waiter and a DJ. یک خدمه بود و یک دیجی بود.
کی نامش کی است که این گونه بود. شما میتونید در گوگل جستجوش بکنین و دریافت بکنین. Kanye West. His first job was at a newspaper. اولین وظیفهش در روزنامه بود. کی بود؟ میگن فاکس. Was a dancer on a TV show. یک رقاص بود در یک برنامه تلویزیونی. چی بود؟ جنیفر لوپز. Was a clown. یک دلغک بود. کی بود یک دلغک بود؟ هیو جکمن. Was a construction worker in Australia. یک کارگر ساختمان بود در استرالیا. خب کارگر ساختمان که در استرالیا، پیتر جکسون یک کارگر ساختمان بود. پیتر جکسون. دو تا نفر که اینجا خدمه بود، خدمه بودن، لیدی گاگا بود. لیدی گاگا و همچنان هیلوبری است و فروشنده ها میتونیم بگیم که جکی چن بود، جکی چین و همچنان فروشنده بود که فقط جکی چن بود و همچنان راسل کورم باعث فروشنده بود. راسل کول، راسل کراون، راسل کرو. خب اینا را تکمیل کردیم. فکر کنم کدام مشکل نمانده. راسل کرو تکمیل شد. در بخش دی ازی گفته complete the chart. تکمیل بکنیم چارت. present گفته هیو جک زمان حال است. هیو جکمن is an actor. هیو جکمن یک هنرپیشه است. اگر گذشتهش بسازیم چی میشه؟ میگیم he was a clown. او یک دلغک بود، یک مسخره بود. They are famous. آنها مشهور هستند. They were famous. They were waitresses. آنها خدمه ها بودن. به صفحه 108 کتابتون برین، اونجا بهتر متوجه میشین. ببینین اینجا گفته simple past be listen and repeat. گوش بگیرین و تکرار بکنین. then read the rules. بعدن بخونن قاعده هایشان. گفته I was a teacher. من یک استاد، یک معلم بودم. I wasn't a teacher. من یک معلم نبودم. You were at work last night. شما در کار بودین شب گذشته. You weren't at work last night. شب گذشته شما در کار نبودین. She was at school yesterday. او در مکتب بود دیروز. He wasn't at home yesterday. دیروز در خانه نبود. It was cold last week. هفته گذشته سرد بود. It wasn't cold last week. هفته گذشته سرد نبود. We were at the gym. ما در ورزشگاه بودیم. We weren't at the gym. ما در ورزشگاه نبودیم. You were late. شما ناوقت کردین. You weren't late. شما ناوقت نکردین. They were in London. آنها در لندن بودن. They weren't in London. آنها در لندن نبودن. دیبرین گفته was a word to talk about the past. یعنی was a word در مورد چی صحبت میکنه؟ past گذشته صحبت میکنه. یعنی در گذشته چی بودین چی نبودین. به طور مثال من میگم که در گذشته من طفل بودم. میگم I was a child. که طفل بودم. اما حال چی است؟ I'm young. حالا جوان هستم. present past am is میشه was. ببینید امو و is میشه گفتیم چی؟ wasش. و آرم میشه و were. He is at home today. He was at home yesterday. با اینا میتونن قیدهای با زمان حال میتونن بگن که today را استفاده بکنین. اما با گذشته که استفاده کرد میتونن بگیم که هفته گذشته، روز گذشته، ماه گذشته. از کلمه last
ویک هفته گذشته و همچنان یستردی که میشه دیروز استفاده کرد. یعنی last که استفاده کردین شما میتونین last month استفاده بکنین. یعنی چی؟ ماه گذشته. last week هفته گذشته. last year سال گذشته. خب در اینجا هم گفته سوالیش were you late؟ آیا ناوقت کردی؟ yes I was. بله ناوقت کردم. ناوقت بود. ناوقت کردم. was she a waitress؟ آیا او یک خدمه بود؟ آیا گارسون بود؟ yes she was. بله او بود. no she wasn't. نخیر او نبود. where were you yesterday؟ دیروز کجا بودی؟ I was at the beach. من در ساحل بودم. when was he at the gym؟ چه زمانی او در ورزشگاه بود؟ about 3:30 yesterday. حدود 3:30 دیروز. ورداردارم که سابجکت خب فهمیدین. مثبتش میشد گفتیم subject. حالا ما گذشته را استفاده میکنیم. درست؟ subject plus was و were plus complement or object. منفی اگر بخوایم بسازمش میگیم subject. همین کلمه was و were چه کار میکنم؟ یک نات دیگر هم در پلوش استفاده میکنم و جمله ما تکمیل میشه. اگر سوالی بسازمش ما was و were میارم در چی؟ در اول و subject بعدم تای. اگر سوالی با WH داشته باشم باز WH داریم. was و were داریم. subject داریم. باز هر چی که دوست داشتیم. گفته simple past time expression اصلاحات زمانی حال ساده. گفته you can use the simple past with this time expression this morning, yesterday, last night, last week, last month, last year. شما میتونین گفته از این اصلاحات زمانی در گذشته استفاده بکنیم. به طور مثال this morning این صبح، امروز صبح، yesterday دیروز، last night شب گذشته، last week هفته گذشته، last month ماه گذشته، last year سال گذشته. همین کلماتی که من بیشتر اینجا براتون گفتم. امیدوار هستم که اینجا مشکلی نداشته باشین. دوباره بریم به صفحه درسمان. اینجا هم که چیزی نماند. خب امیدوار هستم که فهمیده باشین. گرامر to be verb از گذشتهش که میشد was و were. was و were. خب pronunciation was and were. Listen, repeat the word and sound. bird ما صدای میخوانیم. صدای چی را؟ صدای first اول. were بودند. بودیم. بودند. بودید. سه حالت هم میتونیم چی کنیم؟ استفاده بکنیم. بگویم بودیم. چی؟ بودید. بودن. her از او خانم. work کار کردن یا کار. nurse nurse. listen and repeat the sounds and sentence. گوش بگیرین تکرار بکنین صدا و جملات. copy the rhythm یعنی نواختاش وزن و خفاش چکنین کاپی بکنین. bird شده. were they famous؟ آیا آنها مشهور بودن؟ yes they were. no they weren't. they weren't famous. نخیر نبودن. آنها مشهور نبودن. was up. was he a waiter؟ was he a waiter؟ آیا او یک خدمه بود؟ yes he was. ولی او بود. no he wasn't. نخیر او نبود. he wasn't a waiter. او یک خدمه نبود. weren't and wasn't. we usually use weren't on a one syllable. wasn't has two syllables. ببینید زمانی که ما از wasn't شده یعنی دو سلابل در کلمه wasn't استفاده کرده و یک سلابل در کلمه weren't استفاده کرده. یک هجا کلمه weren't یک هجا داره و کلمه wasn't دو هجا داره.
ببینید اینجا رو برای شما یک صدا رو پخش میکنه. گفته listen and say the sentences in the past. گوش بگیرین و جملات بگوین در گذشته. به طور مثال میگه که I'm a doctor. اگر مرد بود. خانم بود شما چی میگین؟ اگر مرد بود صدای مرد آمد میگین he was a doctor. میگه I'm a lawyer. من یک حقوقدان هستم. شما چی میگین؟ he was a lawyer. یا میگه I'm an office worker. من کارمند دفتر هستم. پس چی میگیم؟ he was an office worker. خب vocabulary in at on places. یک بار مکانا را یک بار بخوانیم. این و at on در کجاها استفاده میشه. یک توضیح کوتاه بدیم دوباره میریم به قسمت درس ما. ببینیم گفته in at on در اول at استفاده. گفته ما at میتونیم a specific point or place میتونیم استفاده بکنیم. در یک نقطه مشخص یا در یک مکان مشخص. به طور مثال میتونیم بگوییم که at university. چی؟ at university در دانشگاه. مکانش خاص است مشخص است. گفته an exact address در یک آدرس دقیق میتونیم at استفاده بکنیم. به طور مثال میگیم at فهیم street در سرک فهیم. یا میگیم events واقعه ها. درست؟ در واقعه ها که میتونیم استفاده بکنیم میتونیم بگیم که at the party last night در محفل دیشب last night. میتونیم در somebody's house هم میتونیم استفاده بکنیم در خانه کسی. به طور مثال میگیم که at Karim's house در خانه کریم. پس at هم میتونیم در مکان خاص استفاده بکنیم. با آدرس های دقیق استفاده بکنیم. واقعه ها و خانه ها میتونیم استفاده بکنیم. مهم نیست که شما تمامی را حفظ بکنین. کافی است که بفهمین که حتی ما در کجا استفاده میکنیم. یکی دو تاشم که یاد بگیرین بعد آیسته آیسته بقیه‌شم که راحت تر میشه. آن در کجا استفاده میکنیم؟ گفته for a surface. و طور مثال که اینجا برمان داده گفته on the floor. در کجا؟ on the floor در طبقه یا در کف. on the floor. خب اینا میتونیم آن معمولا ما در یک بالا یک جایی که بالا قرار داشته باشه سطح قرار داشته باشه میتونیم استفاده کنیم. attach to یعنی ضمیمه. بعد گفته she میتونیم ضمیمه‌ش هم بکنیم. گفته she is wearing a ring on her finger. گفته او یک انگشتر پوشیده در انگشتش. پس کلمه wear آنم که اینجا چی کده ضمیمه شده. چطور ضمیمه شده؟ یعنی انگشتر ضمیمه کده برای انگشتش. The coast, beach, river, roots در سرک‌ها میتونیم استفاده بکنیم. در دریاها، در ساحل‌ها، در خلیج‌ها میتونیم استفاده بکنیم. به طور مثال میتونیم بگیم که on the beach در چی؟ در ساحل. exception هم داره. گفته exception expression on the left میتونیم بعضی وقت اینا را استثناءات هم داره که میتونیم استفاده بکنیم. on the left, on the right, on the left یا on the right. اینا exception هاست. انگلیسی exception زیاد داره استثناءات زیاد داره. اینا در کجا میتونیم استفاده بکنیم؟ گفته an enclosed place space a large place with boundaries در یک مکانی که حصار داشته باشه یعنی چهار اطرافش قید باشه. یا انجام گفته که در بنادر میتونیم استفاده بکنیم اینه. یا میتونیم بگیم که in the forest در جنگل اینجا استفاده کرده. in the forest در جنگل. چرا؟ چون جنگل یک مکان کلان است ولی چون احاطه شده با درخت ها. گفته in the forest در جنگل.
town or cities در شهرکا میتونیم استفاده بکنیم. مثالی که اینجا داده گفته he lives in تخار، در تخار چه میکنه؟ زندگی میکنه. بعضی هم اکسپشن هایی هم داره، گفته in the sky in a hospital. اینا هم استثناءات هست که اینجا شما خوانده. خب گفته where do they work؟ آنها کجا کار میکنن؟ write the place، مکانش بنویسن. a teacher work in a، معلم در کجا کار میکنه؟ معلوم داره است، میگیم در کجا کار میکنه؟ school، در مکتب کار میکنه. a salesperson work in a store، یک فروشنده در کجا کار میکنه؟ در فروشگاه کار میکنه. an office worker works in an office، یک کارمند دفتر در کجا کار میکنه؟ در دفتر کار میکنه. a waiter works in a، یک خدمه در کجا کار میکنه؟ restaurant، در کجا کار میکنه؟ در رستوران کار میکنه. خب بریم به صفحه 129 کتابمون. اینجا در مورد مکانها بخوانیم. گفته listen and repeat the word، گوش بگیرین و تکرار بکنین کلمات. a city، یک شهر. a town، یک شهرک. a village، یک قریه. a bank، یک بانک. a pharmacy، یک دواخانه. a school، مکتب. a movie theater، یک سینمای فیلم. a hospital، یک شفاخانه. a store، یک فروشگاه. a supermarket، یک سوپرمارکت. a museum، یک موزیم. a post office، یک دفتر پستی. a park، یک پارک. a beach، یک ساحل. the ocean، اقیانوس. a river، یک دریا. a route، یک سرک. a gas station، یک ایستادگاه گاز یا مکانی که پترول میزنن، پترولیوم میتونیم استفاده بکنیم. a train station، ایستادگاه قطار یا ریل. an airport، یک میدان هوایی. تمام تصاویر اینجا هست، کوشش بکنین اینا را حفظ بکنین تا بهتر متوجه شوین. اینجا گفته do you live in a village, town or city؟ آیا گفته شما در یک قریه، شهرک یا شهر زندگی میکنید؟ make true sentences about the place where you live. جملات درست یا حقیقی در مورد مکانی که زندگی میکنین بسازید. چطور؟ به طور مثال میتونین از اینا استفاده بکنین. میگیم که I live in a village، ما در یک قریه زندگی میکنم. There aren't any hospital there، کدام شفاخانه اونجا نیست. یا میگیم there is a small school for girls، یک مکتب کوچک برای دخترها هست. یا میگیم there are some beautiful mosques، بعضی از مسجدهای زیبا وجود داره. میگیم there are a lot of trees the people can enjoy from their views، بسیاری از درختها وجود داره که مردم میتونن از منظرش استفاده بکنن. میتونیم بگیم که and there aren't any special park for picnic، کدام پارک مخصوص برای پیکنیک نیست. جملات با استفاده از وقتی میگیم در شهر زندگی میکنیم میتونیم این کلماتی که اینجا خواندیم پارک، پست آفیس، گاز استیشن، رود، ترین استیشن، ایرپورت، اینا رو میتونید در جملات استفاده بکنید. اگر میگیم که I live in a city there is a big airport in my city and there is a train station around the city and there are lots of gas station, there are lots of bike routes، از اینا میتونید استفاده بکنید. خب اینجا هم که مشکل نیست. بیاییم در بخش سی از گفته complete the sentences from 1b write in at or on. از بنویسین این که گفتیم در داخل منامیته، at در منامیته، on در بالا را، اینا را استفاده بکنین. البته اینا که اینجا خواندیم در مورد places، مکان. گفته his first job was a newspaper
این newspaper در چی بود؟ در روزنامه بود. این newspaper یا بگویم at newspaper. گفته she was a dancer in a TV show or at TV show. He was a construction worker in Australia. پس اینجا ذکر میکنیم on TV show at a newspaper. Complete the chart. گفته تکمیل بکنین چارت within, at or on. با این سه کلمه که ما اینجا خوانده. خب ببینین. خب اینجا گفته I was. خب کدام از زیر برم؟ از این و آن این و ات آن کدام از زیر باید اینجا استفاده بکنم. ببینین گفته I was home خانه، work محل کار، school مکتب، beach ساحل، جیم ورزشگاه، airport میدان هوایی، بانک، movie theater سینمای فیلم، رستوران. کجا این بیارم آن بیارم ات معلوم داره است که ات استفاده میکنیم. I was bed تخت خواب، the kitchen آشپزخانه مکانش پوشیده از کار، مکانش پوشیده از موتر، شیکاگو شهر است، استرالیا کشور است، میتینگ ملاقات است، پارک است. پس از چی استفاده میکنم؟ از این. I was bus train plane boat street از چی استفاده میکنم؟ از آن. خب اینجا گفته تست پارتنر تست بکنیم. A book open کتاب A باز است. C place یک مکان بی از این مکانه که اینجا خوانده. از به شخص B کتابش بسته است و عبارت میگه then change role بعدن که نقشه رو عوض میکنید تغییر میدین. به طور مثال دوست ما از ما پرسان میکنه the gym چی میگیم؟ at the gym. میگه meeting in a meeting, street on a street, car in a car, school at school, work at work, boots on a boot. یعنی هم میتونیم استفاده بکنیم اما پرپوزیشن این آتانه. و در بخش AEF یزیر هم گفته where was Jason yesterday. جیسون دیروز کجا بود؟ listen and complete the sentences. گوش بگیریم و جملات تکمیل بکنین. یکش تکمیل کرده گفته at 6 he was in bed. در ساعت 6 او در تخت خواب بود. شما زمانی که صدا را گوش گرفتین البته صداشه بعد از شما نوشته میکنیم که at 8 در کجا بود؟ در کارش بود، در موترش بود. نوشته میکنین he was in car در موتر بود. یا ساعت 9 در کار بود. نوشته میکنین he was at work در محل کارش بود. اینجا هم که چیزی دیگه نداریم. در بخش سپیکینگ هم که گفته look at the pictures for 2 minutes. برای 2 دقیقه تصاویر نگاه بکنین. ببینین سایمون کاول he is at beach. یکی رم بری هم در صنف است. به همین ترتیب تصاویر بر 2 دقیقه نگاه میکنین. بعد چه کار میکنین؟ گفته try to remember who the people are and where they were yesterday at 3 o'clock. کوشش بکنین به یاد داشته باشین اشخاص کی بود و ساعت 3 دیروز کجا بودن. به طور مثال سایمون کاول میگیم که he was at beach یا میگیم جیکی چن was in plane. در کجا بود؟ در on plane در طیاره بود. یا میگیم که به طور مثال جنیفر لوپز she was in bed در تخت خواب بود. به این ترتیب شمانی که شما را میبینین برای دوستان میگین هم جمله درست میکنین و هم بهتر متوجه میشین. و اینجا کمیونیکیشن داره که کدام چیز خاصی نداره. فقط شما در بخش سیاسی گفته in pairs ask and answer the question. گوش بگیرین و
پاسخ بود این سوالات گفته where were you yesterday at 7:10 a.m. از شما پرسان میکنه where were you at yesterday at 7. شما میگین I was at home. من در خانه بودم. اگر دوباره سوال کرد where were you yesterday at 10 میگین I was at school. I was at work. دوباره سوال دوم where were you yesterday فقط ساعتاش تغییر داده که 4 کجا بوده، 6 و 30 کجا بوده، 10 کجا بوده، 11 و 30 شب گذشته کجا بوده. و همین ترتیب شما جملات را تکمیل میکنین. این بود از درس 9B کتاب استارتر امریکن انگلیش فایل. تا درس بعدی الله یار و یاور شما.